اینجا شاهراه بین عینی و پنجکند است برادران عزیز. همون منطقه‌ای که هر گاهی که اعضایان انمی اویله ارگر از همینجا که گذرند از همون روزهای تلخ همون روزگاری گذشته خود یادآور میشوند. همون ماشینی که گفتیم از انا همون درخچه‌ای که میبینید سرازیر شده و به پایان فرآمدگی است. همون حادثه ها در همین منطقه این رو ببینید که چقدر دور از اون وقت‌ها این اسفالت کردگی نبود راه‌ها. سبب اصلی همون صدمه انیق نیست، زیرا که یگانه شخصی که از اون صدمه زنده باقی مانده است همین بوی بردیقول هستند. اون وقت که خرد بودن هیچ چیز رو در خاطر ندارم. من فقط برای چی اما که امام‌الدین اینجا آوردیم کمک خواستم صحبت گذارونیم درباره که همون روزها چی روزها بودم، چخیل همون خبری ناخوش به گوش شما رسید، چخیل آمده و دریافت کردتون بوی بردیقول رو و دیگر شخصان. وقتی هم صدبو من همین از شوفر کالخوز ازبکستان سابق کالخوز ازبکستان بودم با عینی کدوم کارم بروماد در همیشه گشته اومدم که همین مردم دمیش جمع شدگی چون خبردار نبوده نه؟ من خبردار نبودم. بعد از اون گفتن که همین آدم‌ها دادرم مرزی خوشگل دیکتور مکتب رقمی چیل بودن دادر خوردیم مرزی شابدین از روسیه اون بودن بعد توی محمد بود ای بهسود من محترم بهسود بود اینا از رتبه دادری خوردیم اومدنش با ماشین دردر گفته آور گفت که خاک با تو اربته نه برام گفت تو هم دردر گفت در این حالت حتی دردر ماشین آور در این طرف با منم اون آدم شودروان اکای کریم بای گفتیم که من همونا اومدینی خود هم رحمتی مرزی شابدین دادر کم گفت تلفن کرد گفت که موین در می بیم من مشتو داره شما یگو ماشین یافته بیت موین گره برید یک تا ماشینی گاز بسیار بود شوفرش خالص توی محمد بودن با همراهی بهسود با همین در اومدن اونا رهیکی میشن ما در قشلاقی میتن در کسی لنگر انتظاریم که کی آنها مرسن دیر نگذشته تمام نمرها با تلفن گذاریم نمرها دسترس نبود و در همین حالت و در زنگ زدیم همه خیلی گفتن که آنها گفتن 2 ساعت شد که گذشته رفتن در همین حالت خیلی بیوقت شد همین دو در زدیم و مهران قل این آدم قطعی پدرش بیاد اکنون اینا با کدوم حالت به خداوند کریم نگاه داشته وقتی ماشین با در رو نشه میشه این چهار یکی بزرگ با در رو غوطه زدن اما من این داماد حاضره مهران قل این آدم با سبی عجلشون در استان دزلبی دریا یک سوتکه استانن و سری ما با همراهی مردم آمدیم و با همراهی تقاشون و حاجرسون آمدیم همین جاری نیا کردیم گفتیم که همین جاری گفته پای هست یا پای سفید هست در همین حالت فرمودیم که من همین آدم از لب دریا یا اشکون خیلی کمی تو زندگی پیشونو خون کمی تو هستین که زنده من این بینه قدرتی خدا کنه بچه من امروز این آدم صاحبی خونی درشنی من دیروز بود که توی عروسی دامادی شد با آرتیستانی فروزان حافظ گذروندن سباش همین همون پایان وقتی که فرامودتون خوششون در خودشون بودن وقتی پایان فرامودن خوششون در خودشون نبود و برداشتن بیارن هم بالا برآوردن به هم مشتی بسیار جمع شد ایناش خواهی باهاش اومدن کمیدم ایناش نون دادی ایناش آب دادی من همین حادثه شد بعد همون باقی مونده شخصی همینجا افتتون یا پایین است؟ یه شخصی که در اون طرفه ویشیست هم طرفه نرفت اینجا یک خودشون تنها بودن یک خودشون هم ماهی مای بود درو چقدر کلام بود خونی کلی بود درو یک سوتکا لبی درو همین آدم استاد همه خیلی آوازه های هم شده بود که وقتی که بوی بردقلک شما یافتتون از دریا آب نوشیده ایستادن همین خیلی هم گفتن که از دریا آب نوشیده خب خداوند این قدرت پروردگار رو ببینید که کس باور نمیکند از همینجا ماشین سرازیر شود 4 نفر شخصی کلان به دریا روند یک کودک 8 ساله از ماشین برآمده و غیلتنک زده لب دریا فرآمده و یک سوتکه دراز یک شبی دراز با یک روزی دیگر در لب دریا نترسیده از گشنگی از تشنگی امین مونده در همونجا زنده ایستاده و من امروز خدا به شکر داماد هستند صاحب خانه و در شدن صاحب زن شدن پگاه فردا خدا خواهد در توی فرزنداشون اشتراک میکنیم و همین خاطر برادران عزیز و قدرت‌های پروردگار قائل شدن در کار است هیچ کس باوریش نمی‌بود شاید که بسیاری از تماشابینان
имрӯз фикр карда истоданд ки мо аз худ афсона бофта истодаем. аммо ин тавр нест дӯстони азиз. ҳақиқати ҳол ҳамин аст ки дар ҳамон садама ягона шахсе ки зинда монданду сиҳат саломат ана ҳамин бои Бердиқул ҳастанд. панотон ба худо, худро эҳтиёт кунед. қаҳрамони барномаи мо ҳамон кӯдаки 8 солае ки буд дар ҳамон даби дарёе ки гуфтем борои Бердиқул ҳастанд. имрӯз рӯзи тӯи мурод доранд. мо муборакбод мекунемшона. худо хушбахт кунатона, умри дароз бинед, дар хизмати ҳамин модари азиз бошед, дар хизмати халқу ватан бошед. ҳамон рӯзҳое ки буд ягон чиз хотир доред шумо, ёне умуман хотиратон нест? худо дар хотиратон набошад, умуман дар хотиратон набошад. азизони дил, худро эҳтиёт кунед. аз ҳаёт таҷриба омӯхтан дар кор аст. худохоҳад мо умедвор ҳастем ки ҳамин додари азизи мо бесабаб дар ин ҳаёт боқӣ намонданд. барои хизмат кардан ба халқу ватан, барои номи падари бузургвори худро дар ин дунё гузоштан, барои наслҳои оянда хизмат кардан тайёр ҳастанд. кадом донишгоҳ дохил шуда? хат кардем. донишгоҳи куҷо? коллеҷи муҳандисӣ. коллеҷи муҳандисӣ. ба халқу ватан хизмат кардан бошад. муборак буд мекунем аз номи тамоми тамошобинон, аз номи тамоми мардуми тоҷику тоҷикзабон. хушбахт шуд. саломат бошед. гуфта намонад ки бобои Бердиқул
اینها دو فرزند هستند، یک دختر یک پسر، یگانه پسری فرزند همین خاندان هستند. مادری همین شخص بسیار خواهش کردند که نخواستند در برنامه ما اشتراک کرده باشند، زیرا که برداشت کردن نتوانستند، همون از همون روزها به خاطر آوردن نتوانستند. همون شب و روزهایی که همون مردم همین دهه تمام شخصان برومند و شخصانی که دست دراز کردند به همون روزهای سخت و وزنین همین ها، به همسینفان پدری همین برادری عزیز، بسیار شخصان بودند که دستی کمک دراز کردند، خدمت کردند، مهنت کردند تا به امروز اینها با سختی و زاری کلان شدند. به هر حال چیزی که بود نبود از همه همونها منتداری خود را بیان کردند. در همه حالتهای سختی و گیر و دار زندگی در بر یکدیگر بودند در کار است، دستگیر و مددگار بودند در کار است. پروردگار مهربان کند که باقی مانده عمر پدر رو به فرزندان داده باشد و به نویرگان داده باشد و روح ارواح پدر عزیزشان شاد باشد. به شما کامیابی موفقیت‌های به نظر خوب هستید برای کار شما. تمام. همین چیز. کنی؟ الهی آمین هر کی را طلب اسم مراد اسم مقصود است الله تعالی برآورده خیر گرداند در زندگی بندوچی نیتی نیکی از اردن رساند به هم مراد مخصوص. خدای خداوند بخت و اخوات یاد شویش کورت یاد خدای خداوند بایدگیرش اوسان پروردگار مبارک شو بوجود. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی. ترکی ما کردی و با خاک غم شدی. من امیر روزی مرادی بای بردیقول چخیل که مادر امیکا سخت شما منتداری کردن، گفتن که سخت خدمت کردن، همون دستگیری ها کردن، هر وقت خبر میگیرن همچون پدر رو در بالای سری بای بردیقول راست هستن. من میخواستم چی خاطره ها موند از همون دوستی های کودکی، گویم که دوستی همون برادر مرحوم شما چی فکر دارتون، چی گفتنی دارتون؟ مرحوم داده من بای بردیقول شهابیدین هم سیف هم نشین هم چیگم هم جوری هم گویم با قبلی ختام درست تنقل می شود. واسه در بین ما نیست. من این روزی مرادی بای بردیقول من اومدم که من بای بردیقول تنهایی نکشیده، همچون هم نشینه داداش جوری داداش در قوتی بای بردیقول باشه و آرزوی تمنا دارم که عروس و داماد با بخش ونو فرزندوی ناز بیننو و دویم همون نبیدنی رحمتی شاب حس نکن موین همیشه در قوتی همین کس هستی. سلامت و سربلند باشید. مادر شما به نهایت سخت منتداری کردن، از شما سخت قدردانی کردن. از همون روزها وقتی که یکم بار فهمیدید که همون حادثه شد، خودتون چی حس کردید؟ در چی حسیات بودید؟ باور کردنی بود نبود همون حالت و همون حادثه برای شما؟ برای شنیدنی همین رحمتی شهاب چی شدنش، بس آدم دچار شدنش، همین چیز به ما اقتر باوری کامل هم نداشتیم. وقتی که با معنی تمام فهمیدیم که به همین روز رسیده است و به همین صدمه دچار شده، از دنیا گذشت. ما همسیفو هم سخت اندوهگین شده. از روزی که پدری هم بای بردیقول عالم گذشت، همو همین کسه تنها نگذاشتیم. با کجایی که یک شب نشینی شد توی همسیفوی و یا وقتور خودمو گرفتیم بردیمشون، من تا حاضر ما در قویتی همین کس هستیم، تا اخیر خدا خواهد همین کس موقتی هستن. همه مونیم که یکون چیز این کس حس کنم، تنهایی نکشم. ما همین 18 همسیف بودیم، سرو
من همین کس تا حاضر وقتی ما خود شب نشینی خود یون توی خود چیزی که نباشه همین کس وقتی ما بودن تو هستیم وقتی ما میمونن. سلامت باشید، کم نشویتان، برکت یابیتان. چی گفتنی ها دارید برای بوی بردقل؟ خب برای بوی بردقل وقت میخواهیم بگذار او سویان روزشون کتی فرزندی نازوانه زندگی دوام دهند. سلامت باشید. یا دعا کنید شما. خدایا خداوند رو خوبشون چی نیتی که در دل دارید خداوند به نیتتون رسونه بختی و اقبال کردتونه خداوند عزت و غرور کردونه زندگی شیرین بینه حیاتی نغز به سر برید. خوشبخت شما. الله اکبر. مبارک شود همتون. مبارک شود. مبارک شود. در رحمتی کردگار باشی پدرم بیرون زی عذاب نار باشی پدرم ای جای تو بهشتی جاویدان گردد کاش هم صحبتی چار یار باشی پدرم درود و پیام های ما رو بی‌پذیرید عزیزان نوری دیدن. بیکردم تجزب از نامی کلامت گفته بسم الله منور هر دو عالم اشرار نام بسم الله. کسی از اولی کارش بگیرد نام بسم الله شفاعت تا باقی میبرد الهام بسم الله. با بسم الله الرحمن الرحیم باز یک روزای نو آمده عزیزان السلام. پیرو بر نوزان و مرد و علی محفل السلام. روزی نوارد شما را وقتی نو اقبال نو هم زمینان هم زبانان هم دیاران السلام. سلام و درودهای ما را پذیرا باشید مردمی از دور و نزدیک با این دیار بسیار نازنین و نازپرور و مهمان نواز مردم حرمتنی بازانه با این مکان مقدس قبلگاه این خانواده برادر گرامی مهرجان قدم های مرگ رنجه بین مادر خیر مقدم گفته ای دوست به خانم بیا روز مبارک دارم سادی مرا بیا ببینه با هم گر بر خانه من قدم رنج فرمایی خاکی قدمکات انشالله با دیده می بردارم. رنجای مبارک یک شما را از نام قبلگان خانواده خیر مقدم گفته اولی نگفته مناد که رنجای مبارک ما و شما با این درگاه مقدس با این دیار بسیار مهمانواز به خاطر به حیات مستقلانه گذاشتن قدم های مبارک دو کبوتری ناپرواز دو گلاکی عاشقی پیجان و دو کبوتری ناپرواز که امروز قدم های مبارک خیشه به درگاه زندگی الهیده که امروز روز مبارکی بزمی عروسی داماد دارن خیر مقدم میگم. علا داماد عروس تو مبارک عروس زرنسار تو مبارک. نگاه کردن همه کس که عروسک به تو میگفت که اکنون در کنار تو مبارک. عروسی ما به هم یک زاده آغوش نوای عاشقانه میزنه جوش. وفق درخواست تا که امروز مطربه که امروز بعضی ماهر شما آباد و زیبا میدارد مطرب شناخته آوازه داره تاجیکستان هم گویم خطا نمیکنم رابری گروهی مهرگان فروزان جان بایمتو با دسته خیش در خدمت ما شما منده های خدا مردم زیبا منظر حرمتن در خدمت هستند. بار دیگر توی در این خانه مبارک شود شادی های تویانه مبارک بازک مبارک شود. یک قرصک برای عروس و داماد یک قرصک برای فروزان جان بزنیم. فروزان جان عروس داماد انشالله خودش میشرونیم. مرحبا. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی
وا کردی و با خاک غم شدی خانه را نور اگر بود زی رخساری تو بود ای چراغی دل من از چی تو خاموش شدی پدر جان روزی مرگت جسم و جانم درگیری شادی های این جهان را قلبی شادم درگیری اشکی چشمم شد روان در سری سنگی مزار از غم و اندوهی دنیا استخوانم درگیری از غم و اندوهی دنیا استخوانم درگیری در رحمتی کردگار باشی پدرم بیرون زی عذابی نار باشی پدرم ای جای تو بهشتی جاویدان گردد کاش هم صحبتی چار یار باشی پدرم هم صحبتی چار یار باشی پدرم من اگر در گذرم نزدی پدر گورانه کی مرا بهری پدر رازی نیهان بسیار من اگر در گذرم نزدی پدر گورانه کی مرا بهری پدر رازی نیهان بسیار خدمتش را بکنم ورنه همه کاری جهان خدمتش را بکنم ورنه همه کاری جهان پیشی قرضی پدری و سری بیکارم پیشی قرضی پدری و سری بیکارم
چون در این در نشد فرصتی صحبت با شاید آنجا ابدو در حبیبش گردم من که عمر زیغمی دوری او میسوزم آرزویم بود دم که سوزم آرزویم بود دادم که قریبش کردم کاسه دور است همه گفت پدر هرچی در کاسه بیدادی تو همان پس گیری این جهان کاسه دور است همه گفت پدر هرچی در کاسه بیدادی تو همان پس گیری جرعه شادی کاسه لبریز نسد قدره زهدی وزنی منتسگیری جرعه شهدی کاسه لبریز نسد قدره زهدی بحری دمان تسگیری من اگر در گذرم نزدی پدر گورانه کی مرا بهری پدر رازی نیهان بسیار خدمتش را بیکنم ورنه همه کاری جهان یشی قرضی پدری او پیشی قرضی پدری و پسری بیکار است زنده باشند گذشتگان روشا شاد شدند زنده باشد برای ما یک سولی تازه ایجاد درباره مادران خاله مسانی سوله رسید ای مادرم با شادی پروردم مرا آزرگرم مادرم با شادی پروردم مرا آزرگرم نانی او بسیار خوردم نانی من ناخوردرم سربزانوی تو مادر آرزوز خوابیدنم سربزانوی تو مادر آرزوز خوابیدنم یک کودکی بیغمی را باری دیگر دیدنم کودکی بیغمی را باری دیگر دیدنم من روی تو را دیگر نبینم آچه خماری تو را از کی بگیرم آچه هستن یگان کی خارت سازنه
از این طایفه بسیار ملالم آچه غمهای مرا آبی روان میبردا یا چندی اجل مرا کشان میبردا غمهای مرا آبی روان میبردا یا چندی اجل مرا جوان میبردا گفتم نروم ده دیگر آچم مهری تو مرا آچه کشان میبردا گفتم نروم ده دیگر آچم مهری تو مرا آچه کشان میبردا روزو علمم به پیشکی خاله کنم آچه گویم و اشکی مرا جاله کنم یه روزو علمم به پیشکی خاله کنم آچه گویم و اشکی مرا جاله کنم این سنکهی بار زندگی بر سری کی من هر سحری چو صنفی یک ناله کنم این سنکهی بار زندگی بر سری کی من هر سحری چو صنفی یک ناله کنم ای از پیش مزاری تو رهی خاری من است تو چشمی فتاده دیده ای چاری من است ای از پیش مزاری تو رهی خاری من است تو چشمی فتاده دیده ای چاری من است آن سنگی سیاه دیگر بگورد آچه سنگی سیاهی دلی پر از باری من است آن سنگی سیاه دیگر بگورد آچه سنگی سیاهی دلی پر از آهی من است غمهای مرا آبی روان میبرد یا چندی اجل مرا جوان میبرد ای غمهای مرا آبی روان میبرد یا چندی اجل مرا جوان میبرد گفتم نروم ده دیگر آچم ای مهری تو مرا آچکان میبرد ای گفتم نروم ده دیگر آچم مهری تو مرا آچه دوان میبرد ای مهری تو مرا
چکشان بردار یک قرص که بلند برای مادر جالو میزنیم برای چو جالو زینه باش شد برای مسئوله رقصی خوش مدو برای یک خوشحالی سیاهش به تنم میمانه خندی پزمش به دیلم میمانه یار بوسه زنم یار بوسه زنم